سلام. توی این ویدیو میخوام درخت‌ها و جنگل رو توی ایلاستریتور ایجاد کنم. راه‌های مختلفی واسه ایجاد درخت‌ها وجود داره، ولی من میخوام اینجا درخت‌ها رو به عنوان یک براش ایجاد کنم. با استفاده از این تکنیک خیلی راحت میتونید توی هر قسمت از سایت پلانتون از درخت‌ها استفاده کنین و به سادگی سایزشون، تعدادشون، رنگشون یا هر پارامتر دیگه‌ای رو فقط با یه بار انجام دادن تغییر بدین. خب واسه شروع یه لایه جدید به اسم درخت‌ها دقیقاً بالای لایه کد ایجاد میکنم. رنگی که میخوام درخت‌ها داشته باشن رو مشخص میکنم. میرم توی قسمت الیپس تول و دایره رو انتخاب میکنم و یه جا از سایت پلان زوم میکنم. مهم نیست کجاش باشه، فقط زوم میکنم. اینجا میتونه خوب باشه و یه درخت فرضی رو اینجا رسم میکنم. حالا از قسمت افکت میرم توی دیسترود اند ترانسفورم و رافن رو میزنم و اینجا اینها رو باید تغییر بدم. باید این گزینه اسموث رو فعال کنیم، بعد این اعداد رو تغییر بدیم تا اون دایره شبیه به یه درخت بشه. حالا رنگ سبز رو به یه رنگ سبز روشن‌تر تغییر میدم و روی این شکل یه شکل دیگه با یه سری پیچ و خمای رندوم میکشم و دوباره رافن رو واسه این شکل جدید اعمال میکنم و تنظیمات رو متفاوت تر از شکل قبلی انجام میدم. ابزار براش رو اینجا باز میکنم و هر دوتا آبجکت رو درگ و دراپ میکنم داخل اینجا تا براش جدیدی ایجاد بشه. گزینه اسکتر براش رو میزنیم و اوکی رو کلیک میکنیم و این تنظیمات رو اینجا انجام میدیم. یه نکته مهم اینه که این گزینه رو بذارم روی تینت اند شید. این گزینه باعث میشه که رنگ بندی ها بر اساس اون چیزی که من میخوام تنظیم بشه. حالا اگه یه خط بکشم و این براش رو کلیک کنم، میبینیم که این خط با تعدادی از درخت‌ها ایجاد میشه و میبینیم که با تغییر سایز خط تعداد درخت‌ها هم تغییر میکنن. همینطور اگه ضخامت خط رو هم تغییر بدم، سایز درخت‌ها تغییر داده میشه. حالا من هیچ نیازی به این آبجکت ها ندارم، همه رو پاک میکنم چون میتونم مسیر جاهایی که درخت وجود داره رو بکشم و بعدش با یک کلیک درخت ها ظاهر بشن. اینجا واسه اینکه تایم رو سیو کنم ویدیو رو روی دور تون میذارم و کل جاهایی که درخت وجود داره رو با لاین میکشم. خب من لاین های مختلفی رو روی لبه های سایت پلان کشیدم و با دستور براش درخت‌ها روی لاین ها اومدن. ولی بعضی وقتا انواعی از درخت‌ها و فضای سبز رو داریم که با باغچه یا درخت‌های خیابون خیلی فرق دارن. در واقع میخوام درختایی که توی این فضاها قرار میگیرن رو ایجاد کنم واسهتون. پس یه لایه جدید به اسم بقیه درخت‌ها میتونیم ایجاد کنیم یا هر اسمی که مد نظرتونه. حالا اگه با ابزار پن یه بار کلیک کنیم، میبینیم که با کمک ابزار براش یه درخت ایجاد میشه. یه رنگ دیگه ای رو واسه این درخت میذارم یه کپی ازش میگیرم با سایز و رنگ مختلف و یه کپی دیگه با سایز کوچیک‌تر. من فقط به 3 تا سایز نیاز دارم، شما میتونید بر اساس چیزی که میخواین انجامش بدین. فقط این 3 تا رو رنگ‌های مختلفی واسه شون بذارم، 3 تا رنگ مختلف. حالا میتونم بیام از ابزار پینت براش استفاده کنم، مثلا توی این فضا با این ابزار یه خط منحنی و قوسدار بکشم. بر اساس 3 تا سایز درختی که ایجاد کردیم این خطا رو میکشم و فقط پوزیشنی که باید رو باشن یا زیر کار رو تنظیم میکنم و دقیقاً همین کار رو واسه فضاهای سبزی که میخوایم انجام میدیم.
میتونیم واسه بهتر شدن کار ضخامت یا اوپاسیتی بعضی از درخت‌ها رو هم تغییر بدیم توی بعضی از قسمت‌های سایت پلان. حالا میخوام سایه اندازی درخت‌ها رو انجام بدم. قبلا توی یکی از ویدیوها سایه اندازی ساختمون‌ها رو با یه روش دیگه‌ای انجام دادیم. اینجا یه روش دیگه‌ای رو واسه سایه اندازی میتونیم یاد بگیریم. خب یه لایه جدید به اسم سایه درخت‌ها ایجاد میکنم. میام توی لایه درخت‌ها و بقیه درخت‌ها و کل درخت‌های این لایه‌ها رو کپی میکنم و از قسمت ادیت توی لایه جدیدی که به اسم سایه اندازی درخت‌ها ایجاد کردم پیستشون میکنم. توی جای درستشون میذارمشون. از قسمت ادیت میرم توی استالایز، بعد میرم توی دراپ شادو. اینجا جاییه که میخوام سایه اندازی رو ایجاد کنم. اول رنگ رو به یه رنگ بنفش تیره تغییر میدم و با تغییر دادن این پارامترها میتونم سایه اندازی درخت‌ها رو ببینم. بعد از اینکه این تنظیمات رو هم انجام دادیم میتونیم اوکی رو بزنیم. و حالا از قسمت اپیرینس مقدار اوپاسیتی رو کم میکنم. و اینم از راه حل بعدی واسه ایجاد سایه اندازی توی ایلاستریتور. آخرین بخش این ویدیو مربوط به ایجاد جنگل هست. یه لایه جدید به اسم جنگل ایجاد میکنیم. حالا باید یه عکس از الگوی درخت‌های جنگلی که دارین رو باز کنیم. پس از قسمت فایل عکسی که قرار جنگل باشه رو باز میکنیم. میاریمش توی شیت اصلی کار و حالا ابزار سواچ رو باز میکنم و این عکس رو درگ و دراپ میکنم داخلش تا تبدیل به سواچ بشه و عکس رو حذف میکنم. حالا دو تا فضای جنگلی دارم. اولیش اینجاست. شروع میکنم با یه سری خطوط نامنظم فضای داخلی اینجا رو کشیدم. با یه رنگ پرش میکنم. حالا سواچ مربوط به جنگل رو از اینجا کلیک میکنم. بعد از قسمت افکت و دیستروت اند ترانسفورم میرم به قسمت رافن و اینجا خطوط کناری فضای جنگل رو یکم منحنیدار میکنیم که از اون حالت تیز بودن یا خطی بودن خودش خارج بشه و جنگل به همین سادگی ایجاد میشه توی ایلاستریتور. و برای فضای بعدی هم که جنگل هست همین پروسه مشابه رو انجام میدم. خیلی ممنون که این ویدیو رو هم تماشا کردین. خیلی ممنون میشم اگه به کانال من سابسکرایب کنید تا ویدیوها و آموزش‌های هفتگی من رو از دست ندید. منتظر آموزش بعدی باشید. من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای شهرسازی و معماری رو بهتون آموزش میدم.